شما معتقدید که مثلا ما احکام و مقررات و قوانین و معیارها و ملاک‌ها رو باید از شرق نگیریم، از غرب نگیریم، از عقول انسان‌های ناقص العقل نگیریم، از عرف و آداب و عادات نگیریم، از خدا بگیریم. اینا قبول ندارن، اینو مسخره میکنن. شما معتقدید که ما بایستی زیر بار ظلم نریم، حکومت‌های جائر جهانی رو قبول نکنیم، تحمیل‌ها رو قبول نکنیم، ولو تنها باشیم به اتکاء خدا و به توکل بر خدا با همه این قدرت‌ها هنگامی که لازم شد روبرو بشیم، مقابل بشیم. اینا قبول ندارن، میگن باید ساخت. شما تحمیل بر انسان‌ها رو، بر مستضعفین رو، بر افراد جامعه رو قبول ندارید. اونها اهل تحمیل بر جامعه، کافر به اون چیزی هستند که شما او رو از خدا گرفتید و به او ایمان آوردید.